خیلی دوست داشتم که دستای تو همیشه مال من باشه، اما بدون تو شب و فقط میکردم دائما ناله. میخوام بشینم و گریه کنم ولی کم فایده نداره، چون اینو میدونم که با تو بودن یه رویای من ماله. من مردم این روزا یه جورایی تو دنیامو وقتی عصبی میشم وای میسم تو رو شما. سه روزایی که بهم دروغ میگفتی با چشات، تا آخرین باری که دیدم دم دانشگاهت. تو اون لحظه دم کتاب خونه ورق کتاب آخیز بود و نشک چشام بوده. وقتی همه ناراحتیام بود از دل آرومه، تو میدونستی زندگیم بی تو هر دقیقه کابوسه، هر دقیقه خاموش شب قشنگ وسط سفره. تو چیزی واسم نذاشتی جز یه دست خط مرده، کاری کردی که همه اقدام تو هر بعد گمشه. تو کارم هم نمیتونم کنم یه حرکت خوشگه، رنگ خوشگه من معلومه خونی نیستی بدنم. میبارم فقط با عشقای خیسم خوندم ازت، تمام بهارهای زندگی موندم عقب و این روزا مسیر زندگی مثل سوزن عقب. خیلی دوست داشتم که دستای تو همیشه مال من باشه، اما بدون تو شب و فقط میکردم دائما ناله. میخوام بشینم و گریه کنم ولی کم فایده نداره، چون اینو میدونم که با تو بودن یه رویای من ماله. خدا واسه تو جبرئیل رو زمین فرستاده که مأمور این باشه بگه بیام به استقباله. چون من تا انتهای دنیا خیابونا رو میدوام، میامونا رو میکشم که چشاتو میدوستم. من تو تنهایی اینجا فقط دارم یه چار دیواری، زندگیم شده این فیلمای چالی چاپین و بارون چشام از دوری یه جای تاریک باری. نمیخواستم کسی بفهمه خانومی قاطیمانی یا بسازیم قصد عشق، چون من از بازی خستم. راستی عکس تو رو دیوار و اتاق نقاشی کردم، فقط از دیدگاه من یه صحنه فراموش نمیشه تا 100 تا روز دیگه تو با 2 تا دیگه بودی، که این مقایسه حتی رو ترازو نمیره. بهم دروغ میگفتی که دل من آروم بگیره، وقتی چشام مثل چشم و آب چشاتو میپایید میگفت میخوای با دروغات میله زندانو بسازی. خیلی دوست داشتم که دستای تو همیشه مال من باشه، اما بدون تو شب و فقط میکردم دائما ناله.